فرزانه ناز بالاخره شریک زندگیش را به مردم معرفی کرد. امی تو نامزد شدی که بچه هندی صحیح است؟ نامزد هستی؟ بله. فرزانه ناز یکی از هنرمندان جنجالی افغان که اکنون در هندوستان بسر میبرد با همکار هندیش که از قبل عاشق همدیگر بودند رابطه‌شان را علنی کرده و گفته است که به زودی در دبی با همدیگر عروسی می‌کنند. ما پلو عروسی را بخوریم بخیر انشالله به می زودیا که خیر. اسم نامزد فرزانه ناز سانی کالراست و همان شخصی است که از مدت‌ها پیش ویدیوهایش در فضای مجازی همراه با فرزانه ناز منتشر شده بود. کاربران فضای مجازی با شنیدن این خبر مثل گذشته به فرزانه ناز حمله کردند و میگویند که پسر افغانی کم بود که با هندی ازدواج کردی. این صحبت‌ها دوباره داغ فرزانه ناز را تازه کرده. من نظر دارم که اگر خودتان سرتان در زندگی خودتان پایین کنین بهتر است از اینکه در زندگی از دیگه دخالت کنین. چنانچه مردم دوباره موضوعات بهره‌گیری جنسی سلیم شاهین از فرزانه را مطرح کردند و فیلم مثبت 18 او که توسط حسیب ساعد منتشر شده بود را به نامزدش فرستادند. این ویدیو اول آخرم باشه بر تو حسیب سعید. اگر غیرت داری ثابت میکنم که تو ویدیو را به نام ما بردی نشر کردی. ما در این ویدیو به جزئیات کامل موضوعات ذکر شده خواهیم پرداخت. پس در ادامه با ما همراه باشید و ویدیو را لایک نمایید. سلام و درود بینندگان عزیز، به چینل حاشیه باکس خوش آمدید. فرزانه ناز خواننده‌ای که روزگاری با صدای گرم و احساسیش قلب میلیون‌ها افغان را تسخیر کرده بود، حالا به مرکز توجهات در فضای مجازی مبدل شده است. ماجرایی که با ویدیوهای جنجالی خودش آغاز شده و پای عروسیش با مرد هندی در میان است. فرزانه ناز پس از سقوط دولت افغانستان مجبور به ترک وطن شد و به هند مهاجرت کرد. او با منظور بازیگری و ادامه فعالیت‌های هنریش این کشور را انتخاب کرد. اما متاسفانه پیشرفت هنری حاصل نشد که هیچ، بلکه نتیجه سفر وی به هندوستان چندین دوست پسر و بالاخره طبق ادعای خودش یک شوهر می‌باشد. فرزانه ناز این روزها دیگر نه با آهنگ‌های دلنشینش بلکه با ویدیوهای پر از حاشیه و سبک زندگی کاملا متفاوت شناخته می‌شود. ویدیوها و عکس‌های برهنه، ارتباط با پسران نوبرآمد هندی و عربی و اشتراک در محافل خوشگذرانی و عیاشی از جمله فعالیت‌های روزمره فرزانه ناز را در این بره از عمرش تشکیل می‌دهد. فرزانه ناز بازیگر، آوازخوان و چهره محبوب قدیم اما منفور فعلی که زمانی با صدایش در قلب میلیون‌ها افغان جا پیدا کرده بود، حالا با تصمیم شگفت‌انگیز و بی‌سابقه فضای مجازی را به لرزه درآورده است. او در یک ویدیوی صریح و بی‌پرده اعلام کرد که می‌خواهد عروسی کند. ما پلو عروسی را بخوریم بخیر انشالله به می زودیا که خیر. در این ویدیو فرزانه ناز با لبخند میگوید بس است مجردی، تا چی وقت آدم مجرد باشه؟ وقتش است که عروسی کنم. من از این مجردی خسته شدم. درگیر شدم دیگه. بس دیگه چه آدم مجرد کنه. فرزانه ناز در ادامه از نامزدی خود با یک تیک تاکر هندی یاد کرد. امی تو نامزد شدی که بچه هندی صحیح است؟ نامزد هستی؟ بله. و گفت که خیلی وقت پیش با این تیک تاکر که اسمش سانی کالراست نامزد شده و به زودی با او در دبی عروسی می کند. با این حال چیزی که کاربران شبکه‌های اجتماعی را به حیرت انداخته نامزد فرزانه ناز است که همه چیز را به شدت جنجالی تر کرده. سانی کالرا همان تیک تاکر هندی است که از خیلی وقت پیش ویدیوهای او در کنار فرزانه ناز جنجال‌های زیادی را به راه انداخته بود. سعی کنین هیچ کدامتان از دنیا نامدین، هیچ کدامتان نمردین، جزای او دنیا را دیده نامدین که برای ما مثلا نصیحت میکنین لباستان چه رقم باشه. مردم در اوایل او را دوست پسر هندی فرزانه ناز معرفی کردند و مطالب زیادی را در این زمینه منتشر نمودند.
فرزانه در واکنش به نشر چنین موضوعاتی با لحن بسیار تند و خشن گفت که ما مردم افغانستان خیلی عقب مانده هستیم. من هر قدر گناه میکنم، شما میفهمین گناه مرا شما در گردنتان میگیره به اذیت کردن من. زیرا هر کسی که در یک ویدیو یا فیلم با هم همکاری داشتند دلیل بر دوست پسر یا دوست دختر بودن نیست. گپای ناق نشته میکنین، قصه مفت میکنین، خدا نگاهتان کنم. با واکنش فرزانه ناز این شایعات کمرنگ شد و اما اکنون که خودش درباره عروسی با سونیکالا صحبت کرده است، دوباره موضوعات قدیم مثل آتش زیر خاکستر زبانه کشیده و مردم درباره واکنش آن زمان فرزانه ناز صحبت می کند. زیرا فرزانه در آن زمان ادعا می‌کرد که سونیکالا فقط همکارش است، اما اکنون برخی دوستان نزدیک فرزانه ناز گفتند این دو از مدت‌ها پیش با هم رابطه داشتند و به زودی مراسم عروسیشان را در یکی از هتل‌های لوکس دبی برگزار می‌کنند. با این حال فرزانه ناز و سونیکالا قرار است در یکی از هتل‌های لوکس دبی جشن عروسی با شکوه و پرزرق و برق برگزار کند. مراسمی که کاملا متفاوت و بیاد ماندنی خواهد بود. در همین زمینه بسیاری از کاربران فضای مجازی خطاب به فرزانه ناز میگویند که پسر افغانی کم بود که توی یک خارجی را به عنوان شوهر انتخاب کرده ای. برخی نیز میگویند که فرزانه ناز حق دارد هر کسی را که دوست داشته باشد وارد زندگیش کند. فرقی نمی کند که از افغانستان باشد یا کشور دیگر. آنها میگویند که مردم افغانستان آنقدر بد فرزانه ناز را گفته اند که اکنون این هنرمند از مردم افغانستان نفرت دارد و بیزاری میکشد. در اوایل فعالیت‌هایش ادعا میشد که فرزانه به خاطر اینکه سلیم شاهین او را در فیلم‌هایش نقش دهد قبول کرده که با آقای شاهین وارد رابطه جنسی شود و مدت‌ها سلیم شاهین از وی بهره برده است. بعد از این ماجرا فیلم مثبت 18 منتشر شد و در آن به شکل واضح چهره فرزانه ناز را نشان میداد که در حال رابطه جنسی است. اما فرزانه گریه کنان ادعا کرد که این فیلم توسط حسیب ساعد شوهر آریانا سعید ساخته شده و واقعیت ندارد. یک ویدیویی که در سوشال میدیا بنام من نشر میشه با بسیار هموطنای عزیز ما اذیت میکنه. فرزانه ناز آن زمان در آغاز فعالیت‌های هنریش بود و این شایعات مثل آب سردی بود که بر آتش فعالیت‌های هنریش ریخته شد. برخی به این باور هستند که فرزانه ناز با وقوع این اتفاقات از هنر دلسرد شد و حتی از مردم افغانستان نیز بیزاری کشید. زیرا مردم به جای توجه به صدا و فعالیت‌های هنریش بیشتر دنبال این بودند که فرزانه با کی وارد رابطه جنسی می‌شود. با این حال فعالیت‌های اخیر فرزانه ناز اثبات می‌کند که او دیگر به ادعاهای مردم توجه نمی‌کند و آنچه را دوست دارد انجام می‌دهد. چنانچه او بارها با چندین تیک تاکر هندی روابط نزدیک داشته و علنا آن را منتشر کرده است. روابطی که فراتر از یک دوستی یا همکاری ساده بوده و با وجود واکنش‌های متعدد مردم افغانستان فرزانه اصلاً به آنها توجه نکرده است. با این حال فرزانه ناز که اکنون وارد رابطه آبرومند با سونیکالا شده، بعضی مردم مریض فیلم مثبت 18 فرزانه ناز را که به گفته خودش توسط حسیب ساید منتشر شده بود برای نامزدش فرستاده. این ویدیو اول آخرم باشه بر تو حسیب سعید. اگر غیرت داری ثابت میکنم که تو ویدیو را به نام من بردی نشر کردی و گفتند که فرزانه دختر خوبی نیست و با او ازدواج نکن. این موضوع روح و روان فرزانه ناز را به شدت آزرده و به گفته خودش حیران مانده که با این مردم چیکار کند. با این حال امیدوار هستیم که زندگی مشترک فرزانه ناز بدون مشکل آغاز گردد و برایش آرزوی موفقیت و خوشبختی داریم. دوستان عزیز، این بود جزء کامل زندگی شخصی و هنری فرزانه ناز که تقدیم شما گردید.